أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی به نصره العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: امروز ذکر خیر حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه را عنوان خواهم کرد. او از قبیله بنو عدی بن کعب بن لوی بود. نام پدرش خطاب بن نفیل و نام مادرش به روایتی حنتم دختر هاشم بود و اینطور مادرش دختر عموی ابو جهل قرار می گیرد و به روایتی دیگر نام مادرش حنتما دختر هشام بود و مطابق با این روایت او خواهر ابو جهل است. اما این روایتی که دال بر خواهری ابو جهل است چندان درست تلقی نمی شود. ابو عمر می گوید که هر کسی که گفت او خواهر ابو جهل بود اشتباه کرده است، چنانچه این درست باشد آنگاه او خواهر ابو جهل و حارث بود، در حالی که اینطور نیست. او دختر عموی این هر دو نفر بود و نام پدرش هاشم است. درباره سال تولد حضرت عمر روایت مختلفی وارد شده است. بنابراین تولدش به سالهای مختلفی نسبت داده می شود. روایتی حاکی از این است که حضرت عمر 4 سال قبل از جنگ بزرگ فجار به دنیا آمده بود و در روایتی دیگر مستور است که 4 سال پس از جنگ بزرگ فجار متولد شده بود. این جنگ بدین خاطر فجار نامیده می شود که زیرا آن در ماه‌های حرام اتفاق افتاده بود که امری دال بر فسق و فجور است. این جنگ در 4 مرحله رخ داد. به جنگ چهارم الفجار الاعظم و الفجار الاعظم الاخر، یعنی آخرین نبرد بزرگ فجار نیز میگویند. این جنگ بین بنو کنانه و بنو هوازن واقع شده بود. نظری دیگر این است که حضرت عمر 13 سال پس از عام فیل در مکه به دنیا آمد. عام فیل 570 میلادی است و 13 سال پس از آن 583 میلادی سال تولد حضرت عمر قرار می گیرد. نظر سوم این است که حضرت عمر در 6 نبوی به اسلام گروید و آن زمان او 26 ساله بود. پس به لحاظ تقویم میلادی 6 نبوی مصادف با 616 میلادی است و اگر آن زمان سنش 26 سال بود آنگاه سال تولدش 590 قرار می گیرد. نظر چهارم این است که حضرت عمر آن زمان متولد شد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 21 سال داشتند. به هر حال این نظرهای مختلفی است. سنش در زمان گرویدن به اسلام از 21 الی 26 سال قرار می‌گیرد.
کنیه حضرت عمر ابو حفص بود. حضرت ابن عباس تعریف می کند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز جنگ بدر به اصحاب خود فرمودند به من خبر رسیده است که بنو هاشم و بعضی مردم دیگر از سر ناچاری به همراه قریش به جنگ آمده اند و غالبا نمیخواهند با ما بجنگند. پس از میانتان هر کسی که با فردی از بنو هاشم و چند نفر دیگر قریش برخورد کند او را به قتل نرساند و به همین طور عباس بن عبدالمطلب که عموی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود را هم نکشد، زیرا اینا ناگزیر به همراه قریش آمده اند. حضرت ابن عباس تعریف می کنند که حضرت ابو حذیفه بن عتبه گفت که آیا درست است که ما پدران و پسران و برادران و خویشان خود را که در جنگ بکشیم و عباس را رها کنیم؟ به خدا قسم اگر من او عباس را دیدم با شمشیر قطعا خواهم کشت. راوی میگوید که این خبر به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید. ایشان خطاب به حضرت عمر بن خطاب فرمودند ای ابو حفص. حضرت عمر میگوید که این اولین روزی بود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مرا به این کنیه خطاب کرده بودند. ایشان فرمودند آیا به صورت عموی پیامبر خدا شمشیر زده می شود؟ حضرت عمر عرض کرد یا رسول الله به من اجازه دهید که با شمشیرم گردن اون کسی را قطع کنم که این حرف را گفته است. به خدا او ابو حذیفه نفاق را نشان داده است. حضرت ابو حذیفه بعداً می گفت که به سبب این حرف که آن روز گفتم آرامش نداشتم و همیشه از این ترسیدم مگر این که شهادتم کفاره این حرفم شود. حضرت ابو حذیفه در جنگ یمامه به شهادت رسید. حضرت عایشه تعریف می کند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عمر لقب فاروق عطا کرده بودند. پس زمینه این لقب چی بود؟ در روایتی نقل شده است که حضرت ابن عباس تعریف کرد که من از حضرت عمر پرسیدم لقبتان فاروق چطور نهاده شد؟ وی عرض کرد حضرت حمزه 3 روز قبل از من به اسلام گرویده بود. من از روی اتفاق به سمت مسجد حرام رفتم و ابو جهل در حال دشنامگویی به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از نزد آن حضرت رفت. سپس وی آنچه حضرت حمزه انجام داد را تعریف کرد که وقتی حضرت حمزه از این کار ابو جهل متوجه شد بلا فاصله کمان خود را برداشته و به سمت خانه کعبه راه افتاد و پس از رسیدن به آنجا در آن حلقه‌ای که ابو جهل به همراه قریش دیگر نشسته بود با چیکیه به کمان خود ایستاده و شروع کرد به زل زدن به او و ابو جهل از صورتش خشم و عصبانیت را احساس کرد و پرسید ای ابو عماره چه شده است؟ به محض شنیدن این سخنش حضرت حمزه کمان خود را محکم بر گونش زد و او را زخمی کرد و خونش جاری شد. به سبب عصبانیت حضرت حمزه و از ترس او قریش بلا فاصله این نزاع و دعوا را پایان دادند. حضرت عمر میگوید که این اتفاق که تعریف کردن قبلا هیچگاه شاهدش نبودند. 3 روز پس از این رخ داد من بیرون آمدم و با فردی از بنو مخزوم ملاقات کردم. از او پرسیدم که شما دین نیاکان خود را ترک کرده و بدین از محمد صلی الله علیه و آله و سلم گرویده اید؟ و ای گفت اگر من این کار را کردم چندان امری بزرگ نیست. او هم اسلام آورده است که بر او شما بیش از من حق را دارید. حضرت عمر میگوید که پرسیدم آن کیست؟ گفت خواهر و شوهر خواهرت. پس از شنیدن این وقتی به منزل خواهرم رفتم در بسته بود و از درون زمزمه های خواندن چیزی را شنیدم. برایم در را باز کردن. وارد خانه شدم و پرسیدم از شما چه داشتم میشنیدم؟ آنها پرسیدند چه چیزی را شنیده اید؟ در اثنای این مکالمه عصبانی شدم و شوهر خواهر را از سرش گرفته و آن قدر زدم که خونیش کردم. سپس خواهرم بلند شد و سرم را گرفت
و گفت این کار برخلاف ملیت اتفاق افتاده، یعنی اسلام آوردن ما برخلاف توست. به هر حال در روایت دیگر ذکر شده است که خواهرش نیز زخمی شده بوده. حضرت عمر میگوید که هنگامی که من خون شوهر خواهر را دیدم این کار برخلاف ملیت اتفاق افتاده است، یعنی اسلام آوردن ما برخلاف خواسته توست. به هر حال در روایت دیگر ذکر شده است که خواهرش نیز زخمی شده بود. حضرت عمر میگوید که هنگامی که من خون شوهر خواهرم را دیدم احساس شرمندگی به من دست و نشستم و گفتم به من این کتاب را نشان بدهید. خواهرم گفت آن را فقط افرادی پاک می توانند دست بزنند. اگر واقعا راست میگویی برو غسل کن. پس من غسل کردم و سپس نشستم. آنها صحیفه را برایم در آوردند. در آن نوشته شده بود بسم الله الرحمن الرحیم. با خواندن آن گفتم این اسامی که بسیار پاک و پاکیزه است. پس از آن آیات سوره طه 2 الی 9 مستور بود. میگوید که با خواندن آن در دلم عظمت آن ایجاد شد. گفتم قریش از این کلام فرار میکنند. پس من اسلام آوردم و پرسیدم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کجایند؟ خواهرم تعریف کرد که ایشان در دار ارقم هستند. به آنجا رفتم و دق الباب کردم. اصحاب حاضر در آنجا جمع شدند. حضرت حمزه از آنها پرسید که به شما چه شده است؟ گفتند عمر آمده است. حضرت حمزه گفت خواه عمر باشد، اگر بیرون در ایستاده است در را برایش باز کنید، چنانچه با نیت نیکو آمده است او را میپذیریم، اما اگر با نیت بدی حاضر شده است او را به قتل خواهیم رساند. این سخنان را حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وسلم هم شنیدند. ایشان بیرون تشریف آوردند. حضرت عمر شهادتین خواند. آنگاه تمام اصحابی که در آن خانه حضور داشتند به صدای بلند الله اکبر گفتند و این صدا را اهالی مکه نیز شنیدند. حضرت عمر میگوید که من در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض کردم یا رسول الله آیا حق ما نیست؟ آن حضرت فرمودند چرا؟ همین طور است. گفتم پس چرا دین خود را مخفی کرده ایم؟ پس ما از آنجا در دو صف در آمدیم. در یک صف من بودم و در صفی دیگر حضرت حمزه بود و وارد مسجد حرام شدیم. آنگاه قریش من و حمزه را دیدن و از این منظره به آنها آنچنان رنج و درد رسید که هیچگاه قبلا نرسیده بود. پس آن روز حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامم فروغ نهادند، چون با ایمان آوردنم اسلام تقویت یافت و در بین حق و باطل امتیاز آشکار شد. از ایوب بن موسی نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند همانا خداوند متعال حق را بر زبان و دل عمر برقرار ساخته و او فاروق است، زیرا خدای تعالی توسط او بین حق و باطل فرق نموده است. حضرت عمر قد بلند بود و بدن قوی داشت. سرش از جلو مو نداشت. رنگش مایل به قرمز و سبیلهایش پرپشت بود و بر کناره های آن رنگ قرمز می درخشید. گونه هایش کوچیک و زیبا بود. علاقه هایی که حضرت عمر در دوران جاهلیت داشت در باره آن نقل شده است که او اسب سواری و کشتی گرفتن را بسیار دوست داشت و هر سال در جشنواره عکاظ مسابقه کشتی را او می برد. در جوانی طبق سنت عام عرب شترهای پدر خود را می چرانید. قبل از اسلام در میان عرب نوشتن و خواندن اصلا
متداول نبود و زمانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برانگیخته شدند فقط 17 نفر نوشتن و خواندن را بلد بودند و حضرت عمر در آن زمان نیز نوشتن و خواندن را یاد گرفته بود. او از اشراف قریش به حساب می آمد. قبل از اسلام مسئولیت سفارت قریش به عهده او بود و این سنت قریش بود که هرگاه بین آنها و دیگران جنگی روی میداد حضرت عمر را به عنوان سفیر خود می‌فرستادند. در هنگام هجرت کردن مسلمانان به حبشه حضرت عمر با دیدن هجرت افرادی آشنا عکس العملی پر از احساسات را نشان داد و در حالی که وی هنوز اسلام نیاورده بود و طب تندی داشت. در این باره حضرت ام عبدالله دختر ابو حشمه تعریف میکنند که به خدا قسم هنگامی که در آستانه رفتن به سمت سرزمین حبشه بودیم و شوهرم عامر بن روی برای انجام کاری جایی رفته بود، حضرت عمر بن خطاب آمد و نزد من ایستاد و او هنوز قائل به عقیده شرک بود و ما از سوی او رنج و آزارها مختلفی را تحمل کردیم. حضرت ام عبدالله تعریف میکنند حضرت عمر به من گفت به نظر میرسد که قصد رفتن به جایی را دارید. پاسخ دادم که آری، به خدا قسم ما قطعا به زمین دیگر خدا خواهیم رفت. داریم بررسی میکنیم که کجا برویم. زمین خدا بسیار وسیع است. شما به ما بسیار زور دهید و ستم نمودید تا اینکه خدای تعالی برای نجات ما الان راهی را گشوده است. ام عبدالله تعریف میکند آنگاه حضرت عمر گفت خدا به همراهتان باشد و حضرت ام عبدالله میگوید که در هنگام گفتن این جمله چنان احساساته شده بود که نظیرش را هیچگاه قبلا ندیده بودم. پس از آن وی رفت. گمانم رفتن ما او را غمگین کرده بود. ابو عبدالله میگوید که هنگامی که عامر بن ربیعه پس از انجام کار خود بازگشت به او گفتم ای عبدالله، کاش تو الان حال عمر را میدیدی و غم و احساس نسبت به ما را میدیدی. عامر بن ربیعه پرسید آیا تو امیدواری که او اسلام بیاورد؟ گفتم بله. عامر بن ربیعه گفت او هیچگاه اسلام را قبول نخواهد کرد تا اینکه خرش اسلام بیاورد. ام عبدالله میگوید که عامر بن عبدالله این سخن را با توجه به خشونت و تندی حضرت عمر نسبت به اسلام از ناامیدی گفته بود که اینقدر دشمن سرسختی چطور اسلام بپذیرد. این رخداد را حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز به روش خود تعریف کرده است. حضرت عمر نسبت به اسلام به شدت دشمنی و عداوت داشت. آن حضرت می فرماید اما قابلیت پیشرفت در معنویت را نیز داشت. یعنی با وجود طبع تند شدید و با وجود این که به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و اصحابشان رنج و آزار میداد، در دل خود رحم و دلسوزی نیز داشت. پس هنگامی که اولین هجرت به سوی حبشه به عمل آمد، مسلمانان برنامه چیدند که قبل از نماز فجر برای حرکت آماده شوند تا مشرکان نتوانند مانعشان شوند و آزار برسانند. در مکه سنت بود که در هنگام شب بعضی از سرداران در شهر سرکشی می‌کردند تا دزدی و غیر روی ندهد و اینطور کوچه ها را بررسی می‌کردند. طبق این سنت حضرت عمر نیز شب هنگام سرکشی می‌کرد. پس دید که در جایی اسباب و اساس خانه بسته شده است. وی سمت آن خانه رفت و یک صحابی در کنار اساس ایستاده بود. شوهر او شاید با حضرت عمر روابطی داشت، لذا وی به آن خانم گفت خانم چی شده است؟ به نظر می رسد که به سفر طولانی دارید می روید.
شوهر آن خانم در آنجا حضور نداشت. اگر بود احتمال داشت که به سبب عداوت و دشمنی مشرکان با شنیدن این سخن حضرت عمر بهانه می آورد که نخیر نمی رویم یا به سفری کوتاه می رویم یا به جای نزدیکی می رویم. اما حضرت مسلم موعود می فرماید که این خانم این احساس را نکرد، او به این فکر نیافتاد یا او صداقت و راستگویی را پیشه کرد. آن صحابی خانم گفت عمر ما داریم مکه را ترک میکنیم. حضرت عمر پرسید دارید اینجا را ترک میکنید؟ گفت آری، از اینجا میرویم. حضرت عمر پرسید چرا مکه را ترک میکنید؟ صحابی پاسخ داد که بدین دلیل که شما و برادرتان دوست ندارید که ما اینجا بمانیم و در اینجا آزادی نداریم که خدای واحد را بپرستیم، لذا این وطن خود را ترک کرده و به کشوری دیگر می رویم. حال با وجود اینکه حضرت عمر به شدت مخالف اسلام بود و آماده بود که مسلمانان را بکشد، در طریقی از شنیدن این پاسخ اون صحابی خانم که ما اینجا را ترک میکنیم چون تو و برادرتان زندگی من را در اینجا را دوست ندارید و نمیگذارید که آزادان خدای واحد را بپرستیم، صورت خود را برگرداندن و با بردن نام اون صحابی گفت بسیار خوب، بروید، خدا حافظتان باشد. معلوم می شود که حضرت عمر این که تحت تاثیر قرار گرفته بودن و گمان کردن که اگر رخ خودشان را به سوی دیگر نکشیدن حتما به گریه می افتاد. در این هنگام شوهر صحابی آمدن ایشان گمان کردن که عمر دشمن شدید اسلام هستند. وقتی ایشان را دیدن و فکر کردن که شاید در راه مسافرت سدی ایجاد نکنند، ایشان از همسر دریافت نمودن که چرا آمده است. گفت که به خاطر این آمده بودن و سوال کردن که کجا می روید. ایشان گفتن که شیطنت میکنند. آن موقع میخواستند روانه بشوند و ایشان را دیدن وقتی نزدیک شدند، آن زمان حضرت عمر از آنجا رفته بودند. به هر حال ایشان بعد از ملاقاتشان روانه شدند و هیچ مشکلی ایجاد نکردند. آن صحابی گفت ای پسر عمو، زنان عرب شوهر خودشان را پسر عمو میگویند. شما میگویید که او مزاحمتی ایجاد نکنند، اما گمان میکنم که شاید روزی مسلمان اسلام را قبول کنند، چون وقتی گفتم که ای عمر ما مکه را به خاطر این رها میکنیم که شما و برادر شما ما را نمیگذارید به آزادی عبادت کنیم، و او رخ خود را برگرداند و گفت خوب بروید و خداوند نگهدار شما باشد. صدایش لرزه داشت و فکر میکنم اشک هم آمده بود و معلوم میشود که به یقین روزی مسلمان میگردد و اسلام رو قبول خواهد کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم برای حضرت عمر دعا کرده بودند که اسلام قبول کنند. در مورد این روایتی آمده است که حضرت ابن عمر بیان میکنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اللهم اعز الاسلام با حب هذین الرجلین الیک به ابی جهل او به عمر بن الخطاب. ای خداوند تو از میان دو فرد ابو جهل و عمر بن خطاب به سبب محبوب خودت اسلام را عزت عطا کن. ابن عمر میگویند که خداوند از بین دو حضرت عمر را بیشتر دوست داشت. حضرت ابن عمر روایت میکنند که نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اللهم اید الدین به عمر بن الخطاب. ای خداوند به دست عمر بن خطاب تایید دین کن. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان فرمودند که نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اللهم اعز الاسلام به عمر بن الخطاب خاصه. ای خداوند به طور خاص به دست عمر اسلام را عزت عطا کن. روزی قبل از این که حضرت عمر اسلام قبول کردن رسول اکرم این دعا فرموده بودند اللهم اید الاسلام به حب الرجلین الیک
عمر بن الخطاب او عمر بن هشام. ای خداوند بین دو کسانی که محبوب توست به سبب به دست و تایید اسلام، عمر بن خطاب یا عمر بن هشام. از عمر بن خطاب یا عمر بن هشام. وقتی حضرت عمر اسلام قبول کردن، حضرت جبرائیل نازل گردیدند و گفتند که ای محمد، اهل عرش هم با قبول اسلام عمر خوشحال هستند. این روایت طبقات الکبری است. در مورد قبول اسلام حضرت عمر بیشتر این روایت داریم که حضرت عمر بن خطاب ششم نبوی اسلام را قبول کردن. روایتی که مورد قبول اسلام شدن رخدادهای متعدد و روایات در کتاب‌های حدیث و سیرت بیان شده‌اند. در مورد قبول اسلام در سیرت الحلبیه این اومده است که باری ابو جهل به مردم گفت که ای گروه قریش، محمد معبودان شما را ناسزا میگوید و شما را دیوانه میگوید. و نیز در مورد معبودان شما میگوید که آنان حیزم جهنم هستند. و برای این اعلام میکنم که فردی محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به قتل برساند، او را 100 شتر قرمز و مشکی و 1000 نکره اوقیه جایزه میدم. یک اوقیه برابر به 40 درهم است، یعنی به اندازه 126 گرم و به نزدیک بعضی ها برخی بیشتر از این است. به هر حال این پول زیادی بود و 120 گرم اوقیه هم پول زیادی است که برای جایزه تعیین شده بود. در روایت دیگر اینچنین آمده است که فردی محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به قتل برسانند، برایش طلا، نکره، اوقیه و موش و لباس گرانبها و چیزهای زیادی اعلام شده بود. وقتی حضرت عمر شنیدن و گفتند که من سزاوار این جایزه هستم، مردم گفتند که بی تردید این جایزه مال عمر خواهد بود. بعد از این حضرت عمر در مورد این قرارداد بستند. حضرت عمر میگویند که بعد از این من شمشیر به شانه خودم آویزان کرده دنبال رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتم. وقتی از راه رد شدم، جایی که یک گوساله ذبح کرده میشد، من از شکم گوساله صدایی شنیدم ای آل زری اسم گوساله بود که ذبح کرده میشد و منادی صدا میکرد که به صدای واسه میگوید که به سوی به طرف شهادتی صدا میکند که جز خداوند معبودی نیست و این که محمد صلی الله علیه و آله و سلم خداوند هستند، محمد صلی الله علیه و سلم رسول خداوند هستند. حضرت عمر میگویند که من به خودم گفتم که در این بابت من اشاره است. اگر این روایت سیرت الحلبیه درست است، پس معلوم می شود که این منظره کشفی بود که ایشان آنجا دیدن و یا صدای آمد. روایت سوم درباره قبول اسلام این است که از حضرت عمر روایتی است که روزی برای قصد طواف به حرم اومدم و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داشتن نماز می‌خواندند. وقتی ایشان نماز می‌خواندند آن موقع به کشور سوریه رخ می‌کردند، یعنی به سوی سنگ بیت المقدس، یعنی کعبه در میان سوریه و بیت المقدس بود. همینطور جای نماز ایشان بین حجر اسود و رکن یمانی بود. رکن یمانی گوشه جنوب غرب کعبه است که به سمت یمن است و بدون این روبروی بیت المقدس نمی شود. حضرت عمر می گویند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دیدم و فکر کردم که امشب کلام محمد گوش می کنم که چی می گویند. سپس فکر کردم که اگر نزدیکشان رفتم ایشان متوجه می شوند. به خاطر همین از طرف حجر اسود اومدم و پشت غلاف
خانه کعبه خودم را پنهان کردم و یواش یواش حرکت کردم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در نماز مشغول بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تلاوت سوره رحمان تلاوت بودند تا اینکه جلوی رسول الله صلی الله علیه و سلم رسیدم، جایی که ایشان چهره خود رخ کرده بودند. بین من و غلاف کعبه چیزی پنهان نبود و وقتی قرآن کریم قرآن شریف را گوش کردم دلم پاره شد و گریه کردم و اسلام در درون من سرایت کرد. من همین طور ایستادم تا این که رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام نماز خواندند و از آنجا برگشتند و من دنبال ایشان راه افتادم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم صدای پاهایم را شنیدند و من را شناختند. ایشان فکر کردم که شاید به قصد اذیت تعقیبشان میکنم. ایشان من را تنبیه کردند و فرمودند که ای ابن خطاب، شما این موقع شب به قصد چی اومده اید؟ من عرض نمودم که من به خداوند و رسولش و چیزی که از طرف خداوند است ایمان آوردم. روایت چهارم اینچنین است که حضرت عمر میگویند که شبی خواهر من درد زه داشت و من از خانه بیرون آمدم و برای دعا به پرده های کعبه را گرفتم و آن موقع پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشریف آوردند با نزدیک حجر اسود تا زمانی که خداوند خواست نماز خواندند و تشریف بردند. آن موقع آنچنان کلامی گوش کردم که قبلا هیچ موقع گوش نکرده بودم. بنابراین وقتی ایشان از آنجا خارج شدند و من دنبال ایشان راه افتادم. ایشان پرسیدند که چه کسی است؟ من پاسخ دادم که عمر هستم و ایشان فرمودند که ای عمر، شما من را موقع شب و روز چرا ول نمی کنید؟ با شنیدن این من ترس داشتم که شاید در حق من بد دعا کنم و من همان لحظه گفتم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. من شهادت میدم که هیچ کس قابل پرستش جز خداوند نیست و به یقین شما رسول خدا هستید. آن موقع ایشان به من فرمودند که ای عمر، آیا میخواهید اسلام خود را پنهان دارید؟ عرض نمودم نه خیر، سوگند به آن ذاتی که شما را با دین حق فرستاده است، من اسلام خود را همون گونه شرک اعلام میکنم. آن موقع ایشان حمد خداوند بیان کردند و فرمودند ای عمر، خداوند شما را بر هدایت ثبات ببخشد. پس از آنشان به سینه می کشیدند و برای ثبات قدمی من دعا فرمودند. سپس رسول کریم صلی الله علیه و سلم جدا شدند و ایشان به خانه خود تشریف بردند. در مورد قبول اسلام روایت پنجمین و خیلی معروف است به طور اختصار قبلا هم بیان شده است، به طور اختصار اینجا بیان میکنم. این چنین است که حضرت انس بن مالک بیان میکنند که روزی حضرت عمر شمشیر به دست گرفتن و بیرون رفتن. هنگام راه فردی از بنو زهره دیدن و از ایشان پرسیدند که ای عمر، کجا دارید می روید؟ حضرت عمر پاسخ دادند که محمد صلی الله علیه و سلم را به قتل می رسانم. نعوذ بالله. او گفت که با قتل محمد صلی الله علیه و سلم از بنو هاشم و بنو بهره امان می گیرید. حضرت عمر گفتند که فکر کنم که شاید صابی شدید و به وی گفت که از دین خود برگشتید. آن فردی گفت که امر شگفت آور از این بیان نکنم، شما به من صابی میگوید و امر بزرگی از این شما را میگویم که خواهر شما و شوهر خواهر شما صابی شده اند و از دینی که شما دارید از آن منحرف شده اند. آن موقع حضرت عمر هر دو را ملامت کرده به خانه ایشان آمدند. صحابی از مهاجرین حضرت خباب پیش هر دو بودند. در ذیل حضرت خباب این رخداد بیان کردم. وقتی ایشان صدای حضرت عمر شنیدند و در خانه پنهان شدند. حضرت عمر وقتی در خانه وارد شدند گفتند که چی می‌خواندید؟ کدام صدای شما شنیدم؟ آن موقع آنان سوره طه می‌خواندند. آنان گفتند که جز امری چیزی در میان ما نبود. حضرت عمر گفتند که شما از دین خود منحرف شده اید. شوهر خواهر حضرت عمر گفت که ای عمر، آیا هیچگاه تفکر نکردی، فکر نکردی که حق جز دین شما در دین دیگر باشه؟ در جستجوی حق
آیا تفکر کرده، فکر کرده که شاید دین دیگر راست باشد؟ با شنیدن این حضرت عمر شوهر خواهر خود را گرفتن و کتکتن. خواهر ایشان برای محافظت شوهر در وسط آمدند و حضرت عمر به ایشان هم زدند و خون از رخ خواهر جریان شد. ایشان به عصبانی گفتند که ای عمر، اگر راستگویی در دین دیگر وجود دارد در اون صورت شهادت بدهید که جز خداوند هیچ کس مورد پرستش نیست و شهادت بدهید که محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول خداوند هستند. وقتی حضرت عمر عاجز شدند و گفتند که آن کتابی به من بدهید که پیش شماست تا آن را بخوانم، و حضرت عمر باسواد بودند. خواهرشان گفت که شما ناپاک هستید و هیچ کس نمیتواند این را در حالت ناپاکی دست بزنند. پس سر پا بشویی و غسل بکنی و وضو بگیرید. حضرت عمر بلند شدن و وضو گرفتند. سپس کتاب گرفته شروع به خواندن کرد و آن سوره طه بود. وقتی به این آیه رسید یقینا من الله هستم، من خداوند هستم، معبودی جز من نیست، مرا بپرستید و نماز را برای یاد من به پا بدارید. حضرت عمر بعد از خواندن این آیت بابت درس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم استفسار کرد. وقتی حضرت خباب این حرف را شنید او نیز از خانه بیرون آمد و گفت که ای عمر، خرسند باش، شاد باش، آرزو دارم دعایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در شب پنجشنبه در حق تو کردن پذیرفته شد بشود. ایشان فرمودند که اللهم اعز الاسلام به عمر بن الخطاب او به عمر بن الحشام، یعنی ای خدا اسلام را توسط عمر بن خطاب یا عمر بن حشام معزز بساز. پیامبر اکرم آن وقت خانه‌ای که در دامن کوه صفا واقع بود مسکون بودند، ساکن بودند. حضرت عمر راه افتاد حتی وارد آن خانه شد. وقتی حضرت حمزه، حضرت طلحه و دیگر اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در موجود بودند، حضرت حمزه متوجه شدند که اصحاب دیگر از عمر میترسند. گفتند که خوب این عمر است، اگر خدا او را با خیر آورده است پس او به اسلام گرویده پیروی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله خواهد کرد و اگر قصدی غیر از این دارد قتل وی بر ما سهل است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله داخل خانه بودند و بر ایشان وی داشت نازل میشد. ایشان صلی الله علیه و آله و سلم نیز بیرون آمدن و نزد عمر رفتن و او را از سینه گرفتن. فرمودن ای عمر، تا زمانی که خدا بر تو همانند ولید بن مغیره رسوایی و عذاب دردناکی نازل نکند آیا از کارهای خود دست بر نمی داری؟ سپس از خداوند متعال دعا کردند که ای خدا، این عمر ابن خطاب است. ای خدا، عمر بن خطاب را به سبب عزت و سرفرازی اسلام بگردان. سپس حضرت عمر گفت شهادت میدم که شما رسول خدا هستید و به اسلام گردید. و بعد از اینو گفت یا رسول الله، آشکار ترویج و گسترش اسلام را بپردازید و بیرون بیایید. از معمر و مروی است که بعد از این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وسلم در دار ارکم سکنی گزیدن، حضرت عمر به اسلام گردید و 40مین نفر بود. یا بعد از این که در دار ارکم 20 از 40 مرد و زن اسلام قبول کردند، او اسلام آورد. دار ارکم خانه یا مرکزی است که مال ارکم بن ارکم بود و بر مسافت اندک خارج از مکه بود و مرکزی بود که آنجا مسلمانان جمع می شدند و دین را یاد می‌کردند، آموزش می‌دیدند و عبادت و غیره می‌کردند. مجالس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برگزار می‌شدند و وقتی حضرت عمر اسلام آوردن، مسلمانان علنا از آنجا شروع به بیرون آمدن و شروع به تبلیغ اسلام کردند. در روایت نقل شده است که حضرت عمر آخرین نفر بود که در آن مرکز اسلام را پذیرفت و به همین سبب مسلمانان قوی و توانا شدند و آنها از دار ارکم بیرون آمده آشکار تبلیغ اسلام را شروع کردند. همین رخداد قبول اسلام حضرت عمر با اندک تفاوت در جای دیگر نیز آمده است. آنجا آیه های ابتدایی سوره طه مذکور است، در حالی که در جای دیگر ذکر آیات ابتدایی سوره الحدید نقل شده است که حضرت عمر تلاوت آنها در خانه خواهر کرد
بابت اسلام آوردن حضرت عمر ششمین روایت نیز وجود دارد. حضرت عمر بیان میکنند که روزی قبل از قبول اسلام من در جستجوی پیامبر اکرم راه افتاده دیدم که قبل از من وارد مسجد شدند. من دنبال ایشان ایستادم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تلاوت سوره الحاقه را شروع کردند. من از ساختار و بار رفتار و ترکیب بندی قرآن متعجب گشتم و گفتم که سوگند به خدا، چنان که اهل قریش میگویند او شاعر است. حضرت عمر گفتند وقتی من به این بابت فکر کردم ایشان صلی الله علیه و سلم تا پایان سورت این آیات را تلاوت فرمودند. ترجمه این آیه مذکور بدین قرار است و نگفته و کهنی هرچند کمتر متذکر می شود کلامی است که از سوی پروردگار عالمیان نازل شده است. اگر او سخنی دروغ بر ما بیبست تا آخر سوره این تلاوت را کردند. ترجمه این آیات مذکور بدین قرار است ما ناگفته یک کاهنی هرچند کمتر متذکر می شود کلامی است که از سوی پروردگار عالمیان نازل شده است. اگر او سخنی دروغ بر ما ببست ما او را با قدرت می گرفتیم، سپس رق قلب شراکت می کردیم و هیچ کس از شما نمی توانست از مجازات او مانع شود. حضرت عمر می گوید از آن زمان اسلام در قلب من خانه کرد. در این باب هفتمین روایت نیز نقل می شد که در بخاری نقل شده است. حضرت عبدالله بن عمر بیان کرده است هرگاه من از حضرت عمر بابت چیزی شنیدم که اگر او در مورد چیزی می گوید گمانم این است که این چیز این طور است، پس آن چیز طبق گمان وی رخ می داد. باری حضرت عمر نشسته بود که از کنارش یک شخصی رد شد. حضرت عمر گفت که شاید اشتباهات میزنم یا این شخص بر ملت جاهلیت خود هست یا کاهن است، او را پیش من بیاورید. پس او را پیش وی فرا خواندند و آنها همان حرف به آن شخص زد. او گفت که من روزی همانند این روز نادیدم که در آن مسلمانی را این طور خوش آمدید گفته شده. این شخص بعداً به اسلام گرویده بود. حضرت عمر فرمود به تو سوگند میدم که باید پاسخ سوال مرا بدهید. او گفت که من در دوران جاهلیت کاهنشان بودم. حضرت عمر فرمود که آیا هیچ وقت پری تو سخن شگفت آور به تو گفت؟ کاهن بودی، سحر میکردی، آیا پری به تو چیزی یا سخنی شگفت آور گفت؟ او پاسخ داد باری در حالی که من در بازار بودم او پیش من آمد. من حس کردم که او نگران است. آن پری گفت که آیا تو جنهایی را و پریشانی و آشفتگیشان را ندیدی و شترها را و به هم رسیدن به کجاوه هایشان را نگاه نکردی؟ حضرت عمر فرمود راست گفتی، درست گفتی. باری من کنار بت‌هایشان خوابیده بودم، شخصی گوساله را بود و ذبح کرد. آن وقتی فریاد زننده جیغ زد من هیچ وقت صدا کننده‌ای بدین بلند نشنیده بودم. او به من گفت ای دشمن که از حد گذشته کاری خوب و برومند است. مردی خوشگفتار میگوید لا اله الا الله، یعنی جز تو کسی سزاوار پرستش نیست. بر این مردم برخواستن گفتم که هرگز بیرون نخواهم رفت حتی متوجه بشم پس این چه کسی است. سپس صدا آمد ای دشمن از حد گذشته یک کار مهم و برومند است. مردی خوشگفتار است، او میگوید لا اله الا الله، یعنی کسی جز تو شایسته برای عبادت نیست. آن وقت من هم سر پا ایستادم. مدتی نگذشته بود که گفته میشد که او نبی است. در بعضی از نسخه های بخاری به جای لا اله الا الله لا اله الا انت نیز آمده است. این روایت از صحیح بخاری نقل شده است. به هر حال راجع به قبول اسلام حضرت عمر در کتاب های تاریخ و سیرت روایت های متعدد یافت می شود
و مشهورترین روایت که در کتاب ها مزبور است طبق آن حضرت عمر شمشیر را برداشته نعوذ بالله به قصد قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم راه افتاده بودند و در مسیر کسی بهش گفت که باید مراقب به خانه خود باشی، پس به خانه خواهر و شوهر خواهر رفت. همین روایت موثق‌تر و مرجح‌تر است و در جاهای متعدد مذکور است. گرچه علاوه بر این روایت های متعدد وجود دارند که عنوان کردیم، به هر حال تاریخ نگاران و سیرت نگاران سرشناس صحت این روایت را مورد بحث قرار داده‌اند، اما من همان روایت را موثق و درست‌تر می شماریم که در آن مضمون خواهر و شوهر خواهرش اومده است. سپس او از آنجا به دار ارکم رفته. این گفته می شود و هم امکان دارد که شاید تمام روایات مذکور در مورد اسلام آوردن حضرت عمر به جای خود درست باشند و از آن روایت این استنتاج می شود که در موارد مختلف در قلب حضرت عمر تغییر برپا می شد و گاهی اوقات تغییرات در دل رخ میدن اما نتواند گام نهایی برداشته بشود. و آخرین صحنه اتفاق واقعی که رخ داد همان بود که طبق آن او در خانه شوهر خواهر قرآن را شنید و برای اسلام آوردن در بار رسالت حاضر شد و به هر حال خدا بهتر میداند. آن وقت حضرت عمر سنش 33 سال بود و او رئیس قبیله خود به نام بنو عدی بود و در زمانی که او به اسلام گروید از طرف قریش مسئولیت سفارت را نیز به عهده داشت. او خیلی باشکوه و دلیر و شجاع بود. با اسلام آوردن وی مسلمانان قوی و زورمند گشتند و آنها از دار ارکم برون آمدند و در مسجد حرام برملا علنا نماز خواندند. او آخرین صحابی بود که در دار ارکم اسلام را پذیرفت و این اتفاقات، حوادث و واقعات مربوط به ماه آخر سال 6 بعثت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وقت در مکه تعداد مردهای مسلمانان 40 نفر بود. ذکر خیر باقی مانده را در آینده خواهم کرده. الان میخوام ذکر خیر چند تا مرحومین را عنوان کنم که نماز میت غیبشان کامل خواهم کرد. نخستین از آنها آقای احمد محمد عثمان شبوتی، پسر آقای محمد عثمان شبوتی از یمن است. در 9 آوریل 2021 کوم میلادی در 87 سالگی در مصر وفات یافتن. انا لله و انا الیه راجعون. آقای احمد محمد شبوتی در عدن که شهر یمن است به دنیا آمدن وقتی آقای غلام احمد مبلغ جماعت به عدن رفته بود. در آن زمان آقای شبوتی بیعت کرد وقتی سن او 14 سال بود. سپس او در جماعت احمدی یمن به جایگاه مختلف توفیق خدمت را یافت و از مدت طولانی به عنوان رئیس جماعت احمدی یمن سعادت خدمت را یافت. حتی از جهان درگذشت، یعنی تا وقتی مرگ این مسئولیت را به عهده داشت. ازدواج وی با خانم وسیمه محمد دکتر محمد احمد عدنی صورت گرفته بود. همسرش نوه حضرت حاجی محمد دین و حضرت حسینیه بیبی بود. آنها در هر دو صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. عقد نکاح وی در ربه بسته شد اما او حضور نداشت. به هر حال سپس با مرکز ارتباط برقرار شد. توفیق بازدید روی را نیز یافت و همینطور با حضرت مسلم موعود رضی الله عنه شرف ملاقاتی را یافت. آنجا با اصحاب و بزرگان جماعت ملاقات. آقای شبوتی در رشته‌های پرستاری، مدیریت، خدمات بهداشتی از دانشگاه‌های متعدد آموزش عالی را دید و از دانشگاه لیورپول در رشته مدیریت بهداشتی درمانی تحصیلات فوق لیسانس را گرفت. مسئولیت مدیریت سازمان بهداشتی مرکزی یمن را به عهده داشت و در عرصه بهداشتی و درمانی تقریباً تا 29 سال مسئولیت‌های متعددی را به عهده داشت. علاوه بر کشورهای خاورمیانه در چندین کشورهای دیگر به عنوان مشاور موقت در سازمان بهداشت جهانی همکاری کرد و او از مدت مریض بود و چند ماه پیش به مصر مهاجرت کرد. تلاش و این بود که در بریتانیه منتقل بشود.
اونجا درمان وی را در جریان بود، اما مرض وی شدت پیدا کرد و بدین دلیل تا چند روز در بیمارستان بستری شد و در تاریخ 9 آوریل به رحمت خدا پیوست. مرحوم عضو نظام وصیت بود، علاوه بر همسر یک پسر به نام محمد شبوتی که در آمریکا دکتر است و 3 دختر و نوه ها به سوگوار گذاشت. دختر بزرگ در یمن زندگی می کند، یک در آلمان و خانم مروه شبوتی اینجا در بریتانیا انگلیس در شبکه MTA العربیه توفیق خدمت را می یابد. دخترش مروه شبوتی می گوید که درست است که جنت زیر پاهای مادران است، اما من از پدرم نیز همانند شفقت مادرها محبت و شفقت ها یافتم و گفته می شد که من هیچ تفاوت میان مهر و مادر و شفقت پدر حس نکردم. می گوید که پدرم متقی صالح بود و اخلاقهای عالی داشت، بسیار عاجز و فروتن بود، پیکر صبر و صداقت و امانت بود، همینطور غریب پرور بود و تمام مردم بلکه انسانیت را دوست داشت. بیشتر مردم این ویژگی های وی را نوشته است. همین خصوصیت و ویژگی های وی را افرادی نوشتند که غیر از جماعت هستند، اما آشنایان وی بودند. کار خود را به دقت انجام می‌داد. او پایبند وقت بود و وعده را ایفا می‌کرد. اکثرا و بیشترن عبادت و نوافل را به پا می داشت و پایبند نمازهای فرض بود. دختر وی می گوید که در سال 2002 میلادی به میلادی هر دو یعنی مادر و پدر او سعادت حج بیت الله را نیز یافتند. قائم مقام رئیس جماعت یمن آقای خالد الصبری می گوید که مرحوم با وجود مسن بودن شخصیت با شکوه داشت، نیک دل، متبسم، کریم و مهمان نواز بود. با هر احمدین مانند پدر مهربان برخورد می نمود. هرگاه جماعت به چیزی احتیاج داشت از جیب خود خرج می کرد و تأمین نیاز ها می کرد و چاپگر و دستگاه فکس و غیره و پول خود می خرید. با فقرا و مستمندان با شفقت و مرحمت برخورد می کرد. برای هر احمدی مستمند با دل و دست و دل باز خرج میکرد. در سال 2017 با وجود مسن بودن از عدن تا سنا رنج مسافت طولانی را تحمل کرد، در حالی که به سبب حمله های عربستان سعودی راه پرخطر در پیش داشت و میان راه در نقاط متعدد از او پرسجو کردند. به علت پیران ساله برای او قدم زدن هم سخت بود. او به خاطر دین رنج این سفر را تحمل کرد تا با جماعت محلی سنا نماز عید را بخواند و به فامیل های مستمندان عیدی بدهد و شادی آنها شریک بشود. آن وقت تمام افراد جماعت از بازدید وی خیلی خوشحال شدند. ذکر خیر بعدی از آقای قریشی زکاءالله است. او در اداره جلسه سالیانه به عنوان حسابدار کار میکرد. او در تاریخ 9 آوریل 87 سالگی چشم از جهان فرو بست. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیت توسط پدر مادرش و پدر همسرش در فامیل اومد. وقتی حضرت مسیح موعود به سیالکوت تشریف آوردند، حضرت خورشید علی در 16 سالگی بر دست ایشان بیعت کرده. همسر آقای چودری قریشی در گذشته است. او 5 دختر و 1 پسر به یادگار گذاشت. پسرش حافظ قرآن است و در بریتانیا زندگی می‌کند. 1 دختر او همسر کارمند اداره دبیر شخصی در روی است. دختر دوم در منچستر زندگی می‌کند. 1 دختر وفات یافته است. عرصه خدمت او برای جماعت از سال 1954 میلادی شروع شد. او تحت زیر سرپرستی حضرت صاحبزاده مرزا بشیر احمد رئیس هیئت مدیره به عنوان کارمند دفتری کار کرد. پیش از 58 سال در اداره صدر انجمن احمدیه ربی خدمت کرده.
پسرش حافظ شمس‌الزها میگوید که او فرصتی پیدا کرد که با حضرت میرزا بشیر احمد کار کند و به خانه آقای بشیر احمد می رفتند. روزی به خانهش رفت و این روز اول حضرت میرزا بشیر احمد به وی گفت که تشریف داشته باشید، ولی او گفت که من چطور می توانم روبروی اولاد حضرت مسیح موعود علیه السلام بنشینم، یعنی در مقابل. در پاسخ به این آقای بشیر احمد فرمود الامر فوق الادب، یعنی دستور در مقابل احترام ترجیح و اولویت دارد. پس او نشست، خیلی احترام می‌گذاشت. میگوید که پدرم خاموش طبع بود، نماز پنجگانه به جا می آورد، نماز تهجد هم ادا می‌کرد، از طرف پسماندگان اعانه پرداخت می‌کرد، بزرگان خانوادگی را در خانه خیش مراقبت می‌کرد. بعضی در خانه ما درگذشتند، با خلافت مخلص و ارتباط محبت آمیز داشت و سعی می‌کرد که ما هم به همین پایبند باشیم. در عهد طفولیت می‌گفت وقتی مرا همراه خود به مسجد می بردند، در بین را اغلب به من نصیحت می کردند و هر موقع خلیفه زمان به شما برای امر یک کاری فرا بخواند همیشه آماده باشید. مخارج خانه های بیشتر فقرا را خود پرداخت می کرد. دخترش امت السلام می گوید که پدرم از ارث شخصی خود در منطقه نصیرآباد سلطان یک اراضی 505 متر مربع برای ساختن مسجد به صدر انجمن احمدی هدیه داد. اغلباً 2 بار در یک ماه قرآن را کاملا تلاوت می‌کرد. 5 دختر و 1 پسر دارد. تمام خواهران و برادران را به نحو احسن تعلیم و آموزش داد و به بهترین شیوه تربیت کرد. ذکر بعدی آقای ملک خالد داد است که در سن 85 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. پدر بزرگ وی حضرت شیخ نورالدین تاجر قادیان صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود و پدر بزرگ وی مولا داد به دست حضرت خلیفه اول بیعت و احمدیت قبول کرد. یک زمان و عرصه طویل در کراچی به عنوان صدر منطقه توفیق خدمت یافت. در کانادا در شعبه مال توفیق خدمت پیدا کرد. پایبند نماز و روزه بود. غمگسار، مهربان، غریب پرور، نیک مخلص انسان با وفادار بود. پرداخت اعانه و تحریزات مالی همیشه از همه جلوتر بود. با خلافت علاقه فوق العاده داشت. مرحوم به فضل خدا از موسیان اولین بود و پسماندگان به جز همسر 4 پسر و 3 دختر به یادگار گذاشته است. یک پسر در مجلس عامله ملی کانادا توفیق خدمت یافته است. ذکر بعدی ذکر محمد سلیم صابر که کارمند نظارت امور عامه بود. در روز 27 مارس در سن 77 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. در خانواده سلیم صابر احمدیه توسط پدر وی حضرت میاں نور محمد صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام آمد. پدر وی ساکن نزدیک روستای قادیان به نام نجوان بود. ایشان در سال 1903 به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کرد. 19 می 1962 در صدر انجمن احمدی منتصب شد و بعد در سال 1968 از دیوان به دفتر منشی خصوصی منتقل شدند. از خلیفه سوم شخصا وی را برای دفتر خود انتخاب کرد. بعداً از سال 83 تا 2006 در امور عامه محتسب بود. زمان کارمندی وی تقریباً 59 سال است. مرحوم موسی بودند. پسر و داماد وی میگویند که پیوند نماز تهجد بود و نمازها معمولاً و تهجد بالخصوص دعا با گریه و زاری میکرده و آدم که کنارش نشسته همیشه بیقرار میشد. نسل حاضر را درس اطاعت از خلافت میداد و به جز اوقات اداره وقت اضافی در اداره خدمت میکرد و مشکلهای دیگران را مشکلهای خود میپنداشت و مسائلهای دیگران را طبق ارشادات و فرمایشات خلافت حل میکرده و هر لحظه درود شریف را میخواند و پنهانی و مستتر به فقرا کمک میکرد.
و ویژگی‌های بیشمار و بی اندازه داشت. ذکر بعد ذکر خانم نعیم لطیف که همسر صاحبزاده مهدی لطیف از امریکاست 10 مارس درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. همسر مرحوم آقای صاحبزاده مهدی لطیف نوه حضرت صاحبزاده عبداللطیف بود. مرحوم در سال 1969 مدرک ارشد گیاه شناسی گرفت و بعداً در مؤسسه گیاه شناسی پشاور کار تحقیق شروع کرد تا سال 1972 با این ملحق ماند. در سال به سبب تحریض فراخواندن نصرت جهان سقیم حضرت خلیفه سوم خود را وقف کرده. برادر کوچک وی سعید ملک هم به نایجریه روانه شد و تا 1975 آنجا ساکن ماند. در همین دوران وی به عنوان مدیر دانشکده عربی دختران وثوقی توفیق خدمت پیدا کرد. در سال 1975 به آمریکا رفت و در آنجا در دانشگاه نگراسکا به عنوان محقق و پژوهش کرد. بعداً از آنجا به مریلند رفتن. اینجا در لجنه همیشه توفیق خدمت یافت و به عنوان نایب صدر لجنه و نایب صدر لجنه آمریکا هم توفیق خدمت یافت. صدر لجنه جماعت واشنگتن هم بود. خانم بسیار پرکار و فعال بود. همیشه شامل درد و رنجهای دیگران میشد. مرحوم موسیه بود و در پسماندگان به جز شوهر 4 برادر و 2 خواهران هیچ فرزندی ندارد. یک برادرش نایب امیر امریکاست و یکی در دارالقضا در امریکا کار میکند. ذکر بعدی ذکر خانم صفیه همسر آقای محمد شریف از کانادا است که در سن 80 سال یادام ما درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او دختر بزرگ آقای مولوی چراغ‌دین مبلغ سلسله اسبک پشاور بود. در شهر واکند زمان طویل به عنوان صدر لجنه توفیق خدمت یافت. شوهر در سال 1993 در یک تصادف جان را از دست داده بود. بعد از وفات شوهر به نحو احسن فرزندگان را پرورش کرد. پایبند نماز و روزه بود و یک خانم صبور و شاکر بود. بسیار خوش مشرب و اجتماعی بود. نیک و غمخوار بود. وصیت هم 1% سهم ارث کرده بود. در بسماندگان 4 دختر و 1 پسر دارد. تمام فرزندان او به نقش‌های مختلف در جماعت توفیق خدمت یافتند. خداوند متعال به تمام مرحومان بخشش و رحم کند و درجات بلند کند و بیفزاید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.